صحبت امروز رئیس جمهوری، فعالیت ورزشی آزاد میشه در چارچوب پروتکل ها، البته فعالیت های ورزشی که بدون تماشاچی هست. حالا سازمان لیگ منتظر ابلاغ رسمی ستاد کرونا در ورزش برای شروع تمرینات تیم هاست. برنامه رو آماده کردید که تیم ها اعلام کنید؟ هر اتفاقی که بیفته ما تصمیم متناسب با اون رو داریم الان. منتها بحث اصلی این است که کی اعلام بشه در جدول. و بحث این فضای تمرین که عرض کردم و شما فرمودید که چیکار باید بکنیم کاملا متناسب با تاریخی هستش که لیگ قهرمانان آسیا ما بده و زمان گشایش تمرین. ما بین این دو تا بازه باید فضای تمرین و مسابقه مون رو برگزار کنیم. بازی های باقی مونده جام حذفی برای مشخص شدن قهرمان این جام هم قراره برگزار بشه. جام حذفی قاعدتا در کنار لیگ برای ما اهمیت موازی داره، حتما باید انجام بشه. تمرینات و بازی های لیگ با دستورالعمل های ویژه پزشکی مثل شروع تمرینات در گروه های کوچک، ضد عفونی کردن اماکن تمرینی و ورزشگاه ها، استفاده از ماسک و دستکش آغاز میشه. خیلی بیشتر از این موارد هم در اون پروتکل ها دیده شده، نوشته شده، پیشنویسش نهایی شده، دیگه الان به بحث نهایی شدن ابلاغ هم میشه. هرچه به آغاز مجدد لیگ نزدیکتر میشیم، اعتراض برخی بازیکنان و کادر تیم ها هم بیشتر میشه، مثل هشدار برخی پزشکان تیم ها به احتمال از سرگیری بازی ها. پزشکان تیم ها به درستی دغدغه های خودشون اعلام کردن، اما بیایم از این طرف متقابلا بیایم عکس العمل ها رو هم ببینیم. ما میبینیم که باشگاهایی که نگرانی ها رو به قول معروف بیان میکنن، اما تو بحث مدیریت تیمشون زیاد قوی عمل نکردن. ما میبینیم که تیم ها دارن تمرین میکنن، بعضن شنیدیم. اخیرا برخی باشگاه هم با ارسال نامه به سازمان لیگ خواستار تضمین سلامتی بازیکناشون در جریان بازی ها شدند. ما برگزار کننده مسابقات هستیم، ما تضمین بهداشتی با ما نیست، سازمان های بهداشتی حاکم بر مسابقات درگیر بحث پروتکل بهداشتی ما هستن و دارن کمک ما میکنن. تضمینی برای اینکه این فرد کجا مبتلا شده و چه صورت مبتلا شده وجود نداره. آقای فکری چند شب پیش باش صحبت میکردم، میگم من خیلی فوتبالیست دیدم دارن بازی میکنن، تیم خودش بود یا نبود من نمیدونم، اما در شهرها و شهرستان ما داریم فوتبالیستان دارن فوتبال بازی میکنن، تعارف نداریم. و چه بهتر که بیان زیر پوشش تیمشون و کادر فنیشون و پزشکشون قرار داد. در شروع مجدد بازی‌ها قوانین جدید فیفا که برای مسابقات در این شرایط مصوب شده اجرایی میشه. بله، پنج تا تعویض رو فیفا اجازه داده میدیم. بحث نوشیدن آب رو، چه هوا سرد باشه چه گرم باشه، بهشون میدیم. بحث کنترل‌های لازم رو در مقابل داریم. 73 بازی تا پایان لیگ برتر و 4 بازی هم تا مشخص شدن قهرمان جام حذفی باقی مونده. با اعلام مسئولان کمیته مسابقات سازمان لیگ بعد از ابلاغ رسمی به باشگاه‌ها برای شروع تمرینات، تیم‌ها 3 تا 4 هفته تمرینات بدنسازی و تاکتیکی را انجام میدن و بعد از اون ادامه رقابت‌های لیگ برتر 19 انجام میشه.